سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدوارم که پر انرژی و شاد باشید. امشب و توی این ویدیو به 2 لوکیشن متفاوت میریم و قدم میزنیم. اول از شرق تهران و محدوده خیابون آیت و بعد به غرب تهران و یه مرکز خرید معروف میریم که برای خیلی خاطر انگیزه. برای مخاطبینی که جدیداً به ما اضافه شدن باید بگم که من تو این پیج تا به امروز ویدیوهای زیادی رو از اماکن توریستی تهران و شهرهای ایران به اشتراک گذاشتم و معرفی کردم. اگه به قدم زدن و سفر کردن علاقه دارید میتونید به پیج سر بزنید و با سابسکرایب کردن اون با من همراه باشید. از حمایت همه شما عزیزان ممنونم. بیلیارد گیم‌نت مختلف. همین رقم همین مدل عرض شده بیاد.
من به نظرم این پاکته رو میگه توش چیه؟ آخه توش به درد بخوره؟
چرا بابا سریع باشم تقصیر رو میدن